در واقع نقاشی ایران به دو قسمت متمایز تقسیم میشه. یه دوره هست که ایرانی ها در واقع بیشتر به هنر آسیا توجه دارن، هند و ژاپن، چین. در دوره صفویه اتفاقی که میفته یه عده زیادی از سفرا و تجار خارجی، مثلا هلندی ها و فرانسوی ها و اینا میان ایران و این سفرا که می آمدن به دربار شاهان صفوی از شاه اسماعیل به بعد، اینا پورترهایی از امپراتور یا امپراتریس می آوردن به عنوان هدیه برای پادشاه. شاهان صفوی متوجه میشن که این نوع نقاشی که اروپایی دارن که با رنگ روغن روی بوم هست کاملا متفاوت هست با اون نقاشی‌هایی که نقاشان ایرانی در کتاب‌ها تصویر میکنن و علاقه‌مند شدن که این نوع نقاشی رو رواج بدن. گفته میشه که محمد زمان رو فرستادن همون موقع در دوره صفویه فرستادن به ایتالیا و اون رفت اونجا نقاشی آموخت و برگشت اومد ایران و در واقع نوع نقاشی اروپایی رو اینجا آموخت به شاگردانش. کسانی هم از اروپا آمدن در اصفهان و شروع کردن به تعلیم هنرآموزان و آرام آرام نوعی نقاشی فرنگی در ایران رواج پیدا کرد. این اولین برخوردهای ایرانی ها هست با هنر غربی. البته در دوره آقایانلو اینا بوده، ولی بیشتر از دوره صفوی هست که این رفت آمد بین ایران و دول غربی رواج پیدا میکنه و همزمان با تجارت هنر و فرهنگ اونا میاد توی ایران. اسامی زیادی هست که نقاشان ایرانی که به شیوه فرنگی ها کار میکردن و تو تذکره ها اسم اینا آمده، مثل شیخ عباسی یا کسانی از این دست که اینها قادر بودن که عیناً کارهای اروپایی رو تقلید کنن. یعنی کارت پستال ها یا بعضی از چیزهای نقاشی که می آمده چیزهای چاپی، اینا از روی اونا کار میکردن و طبیعتاً مینیاتور پردازه ما توجه داشتن که نقاشی اروپایی یاد بگیرن. از کسانی که از اروپا میان و از جاهای دیگه میان و توی دربار شاهان صفوی میمونن، یکیش علی قلی جوادارباشی هست که این یه آدم رزمنده و شجاع بوده، جزء آرنائوت‌های آلبانی بوده. آرنائوت‌ها که در زبان عامیانه بهش میگن ارنائوت، یا آدم قلتاشن و قلچماق و اینا. در واقع آرنائوت‌ها کسانی بودن که سربازان مزدور بودن که میآمدن در خدمت کشورهای دیگه جنگ میکردن و این آقای علی قلی جوادارباشی هم جز همین آرنائوت‌ها بوده که میاد ایران و نقاش خیلی خوبی بوده و این میاد اصلا یکی از بنیانگذاران نقاشی ایران و هنده، چون در همون زمانی که ایرانی ها داشتن با نقاشی اروپایی آشنا می شدن، در هند هم به دلیل نفوذ انگلیس ها در هند و تشکیلات هند شرقی، در واقع اونجا نقاشی اروپایی هندی داشته شکل می گرفته. یعنی در هند نقاشی اروپایی هندی هست، در ایران نقاشی ایرانی اروپایی هست و نقاشان ایرانی مرتب میرن هند و برمیگردن و یک موجی به وجود میاد به نام نقاشی آسیایی اروپایی که تلفیق از دو نوع نگرش نقاشی است. برای اینکه بیشتر نقاشان ایرانی و هندی
خیالی ساز بودند و بیشتر نقاشان اروپایی طبیعتاً کسانی بودند که رئالیست بودند و طبیعتگرا بودند و واقع‌گرا بودند. بنابراین در دوره صفویه به علت رفت آمد بین هنرمندان ایرانی و هندی به دو تا دربار نوعی نقاشی خاص شکل میگیره که هم بهره‌ای داره از نقاشی تخیلی ایرانی و هندی و هم بهره‌ای داره از طبیعتگرایی نقاشان اروپایی. به هر حال اینها پایه‌ای میشه که نقاشی خاصی که در واقع فرامرزی هست شکل میگیره و از شکل بومی درآید بیرون. ولی نقاشان بومی ما مینیاتورسازی کار خودشون ادامه میدن و کسانی که قلمدان میسازن یا نسخه ها رو مصور میکنن اونا به کار خودشون ادامه میدن. ولی این نوع نقاش هم ادامه پیدا میکنه. در دوره شاه طهماسپ به اوج خودش میرسه. ما میبینیم که شاهنامه شاه طهماسپی یکی از زیباترین نمونه های مینیاتور است. در همون دوران نقاشان واقع گرام وجود داشتن و داشتن کار میکردن به موازات اونا. بعد در دوره زند و قاجار این روش ادامه پیدا میکنه و همواره نقاشان ایرانی کوشش میکردن که برسند به اون حد از توانایی نقاشان غربی که میشناختن و از کار اونا تقلید میکردن. آدمایی مثل میرزا بابا که در دوره فتحعلی شاه هست و اینا تقریبا دیگه این اوج کارهای خودشون تو همین زمینه ساختن و در واقع نقاشی زند و قاجار دوره بسیار درخشانی از نقاشی ایران هست و خوشبختانه بسیار از این آثار اینجا مانده و بخشی که از ایران خارج شده بود برگردانده شد به ایران و اون کلکسیون ایمری که مقدار زیاد از شاهکارهای ایران ساخته بودن بعضیش دوباره برگشت به ایران و الان تو موزه های ایران محافظت میشه. یه مدتی همه اینا توی موزه نگارستان بود که بعد حالا به جاهای دیگه منتقل شده. وقتی که در واقع از آغاز توجه ایرانی‌ها به نقاشی اروپایی همیشه این وسوسه بود و این دغدغه وجود داشت که ماها بتوانیم مثل اروپایی‌ها کار بکنیم و این تا زمان ناصرالدین شاه این دغدغه همجور قدرت داشت و ادامه داشت و در دوره ناصرالدین شاه دو تا نقاش بزرگ داریم. یکیش محمود خان صبا هست معروف به محمود خان ملک شعرا، یکی هم سنی‌الملک که عموی کمال الملک. مختصر راجع به اینا میگم و بعد میایم به نقاشی مدرن ایران. محمود خان به گمان من یکی از بزرگترین نقاشان تاریخ ماست. یعنی در عین حالی که نقاشی ایرانی رو به اوج رسانده، از توجه به نقاشی سایر ممالک هم غافل نبوده و تابلویی که ایشان ساخته به اسم استنساخ دو تا آدمی نشان میده که یکیشان داره چوبق میکشه، یکیشان داره نشسته و داره یک نسخه نامه‌ای رو مینویسه. این تابلو وقتی که بردن از ایران خارج و در نمایشگاه گیمه حوالی دوره رضا شاه اینا بوده بردن اونجا نمایش بدن، نقاشان رئیس موزه گفته بود که این نقاش خیلی خوبیه ولی تحت تاثیر دالیه. بعد اون ایرانی که همراه تابلو بوده گفته بود که این 100 سال قبل از دالی اصلا زندگی میکرده. به گمان من استنساخ یکی از مهمترین تابلوهای نقاشی ایرانه، اگرچه بقیه تابلوهای محمود خان نمونه‌های درخشانی از منظره پردازی هست و کاری که محمود خان کرده اینه که منظره که همیشه پس زمینه تابلو بوده تو تابلوهای ایرانی، این آورده موضوع کار کرده. یعنی باغ‌های ایرانی، باغ‌ها و عمارات ایرانی ره که همیشه در حاشیه بودن، در پس زمینه بودن، این آورده اصلا موضوع کار کرده و شاهکارهایی ساخته. اما استنساخ در واقع از خیلی شبیه کارهای هندسی، یعنی سایه هایی که تو این تابلو وجود داره و اشیایی که تو این تابلو وجود داره، حتی قامت این آدما ترکیبی از مربع مستطیل،
کره و مثلث است و هنرمند در واقع به این فکر رسیده بوده که دنیا رو میشه هندسی دید و این همون ایده بوده که در همون دوره در اروپا مطرح بوده و سزان تحت تاثیر دانشی که در اون روز وجود داشت به این نتیجه رسید که دنیا رو میشه به صورت هندسی متبلور کرد و در واقع هندسه میتواند استخوان‌بندی تابلو باشه و محمود خان هم با قریحه ذاتی که داشته متوجه این نکته شده بوده که تابلو رو میشه به صورت هندسی دید و در واقع اساس کمپوزیسیون بر نوعی ریاضیات و هندسه استوار باشه که البته این سابقه داشته تو نقاشی ایرانی، یعنی معمارهای ما و نقاشای ما استاد هندسه تجریدی بودند و محمود خان هم این قضیه رو به راحتی میدونست درک کنه و تجربه کرده بود. به هر حال این تابلو به گمان من خیلی نزدیک است به کارهای پیشکوبیستی که سزان اینا کار کردن. حوالی دوره ناصرالدین شاه این کار انجام شده و به نظر من یک بار دیگه باید به محمود خان صبا توجه بشه توی تاریخ ایران و نشان داده بشه که این چه کاری کرده. این برای اولین بار مثلا اومده کلاژ کشف کرده، به این معنا که آمده از خرد تمرها اهرام سلاسل ساخته، چه عجیب غریبه. یا همین تابلو استنساخش که تابلو هندسی است، یا اصلا توی خانه نوش من دیدم که نوه دخترش دیدم که ماکت تئاتر ساخته بود با چوب پنبه، اصلا نابغه عجیبی بوده. در کنار محمود خان و بعد از اون سنی‌الملک است که خیلی اهمیت داره. سنی‌الملک نقاشی است که دیگه در مفصل نقاشی ایرانی و نقاشی اروپایی قرار میگیره، یعنی کاری که کمال الملک در واقع میاد دیگه کاملا مسلط میشه تو اون شیوه نقاشی اروپایی. سنی‌الملک دیگه آخرین آدمی هست که داره مشخصات نقاشی ایران نگه میداره. به دستور ناصرالدین شاه آقای سنی‌الملک نقاش باشی 3000 تا تابلو رو بعضیش خودش ساخته و بعضیش هم نظارت کرده توی کتاب 7 جلدی 1001 شب اینا درج شده. یعنی این میزان تابلو توی یک کتاب یک کار پر اهمیتیه و اهمیتش موقعی معلوم میشه که ما بدانیم که برای تهیه این نسخه 1001 شب 7000 تومان خرج شده در اون دوره و شمس الاماره هم با 7000 تومان در همون دوره ساختن. یعنی یه آدمی میاد برای یک کتاب همون خرجی رو میکنه که برای یک ساختمان چند طبقه زیبا میکنن و نوع هنردوستی رو آدم میتونه در این حرکات ببینه. به هر حال در تابلوهای سنی‌الملک که متاسفانه همه اینا چاپ نشده، بلکه بیش از 200 از این تابلوها ظاهرا چاپ شده و من اینا رو دیدم. شما تاریخ مصور و مستند عصر ناصری میبینید، یعنی بازارها، زندگی مردم، مغازه ها، آدمایی که رفت آمد میکنن توی خانه ها اساسی که به کار میبرن. یعنی در عین حالی که نقاشی ها راجع به 1001 شب هست، نقاشان ایرانی در واقع عصر خودشان تصویر میکردن. یعنی حتی تو 1001 شب شما میبینید که هارون رشید و جعفر برمکی وقتی میخواد نقاش بسازه، ناصرالدین شاه رو میسازه و وزیرشه. در واقع این شگردی بوده که مینیاتورسازی ما انجام میدادن. یعنی در دوره پادشاهان مغول کیکاووس و یا کیخسرو یا پادشاهان یا رستم یا اسفندیار اینا رو با آدم‌هایی که در زمان خودشان بودن از روی چهره اونا می ساختن و برای همین بوده که اون پادشاهان علاقه‌مند بودن که این
نسخه ها به وجود بیاد، برای اینکه یه جوری تاریخی میشدن و در اون آثار که یه جوری ملهم بود از دربار اینا و زندگی اینا توی نسخه ها باشه. و این سنت وجود داشته که چون اینا نمیتوانستن تصور کنن که در دوره رستم مردم چه لباسی میپوشیدن یا چه جور جنگ میکردن یا یراق جنگ چجوری بوده، رزم افزار چجوری بوده، همون چیزی که میدیدن همون میساختن و نسبت میدادن به گذشته. در واقع بعد در دوره معاصر است که ما بر اثر کاوش‌های باستانشناسی می‌دانیم که در قدیم چه اتفاقی بوده، ولی اونجا زمان خودش رو تصویر کردن و برای همین است که صنیع‌الملک روی این 3000 تا تابلویی که هست تمام زندگی یک دوره خودشه، دوران خودشه به طور کامل تصویر کرده و اسناد بسیار مهمی از زندگی ایرانی توی این تابلوها هست، حالا علاوه بر ارزش هنری که وجود داره. بعداً برادرزاده صنیع‌الملک که کمال‌الملک هست، اون عقده‌ای که ایرانی‌ها داشتن که میتوانند مثل با اون قدرت نقاشان اروپایی کار کنن، این عقده رو برطرف میکنه و خودش به اون مهارتی میرسه که عیناً مثل نقاشان اروپایی کار میکنه. حتی قبل از اینکه به اروپا بره دارای چنین مهارتی بوده که خب تالار آینه و کارهای دیگرش مشخص میکنه که این با چه قدرت قلمی داشته. و البته کمال‌الملک خیلی معتقد به طبیعت گرایی و واقع گرایی بوده و معتقد بوده که بایستی اون چه که میبینیم همونه منعکس کنیم، در حالی که این مخالف نقاشی روحی ایرانی. در نقاشی ایرانی تصور نقاشان ما این بوده که ما اسب میبینیم ولی لازم نیست اسب عیناً بکشیم، ما تصویر عالی و نهایی و نمادین اسب باید بکشیم. در واقع یک میاد طبیعت میاد تو ذهن هنرمند و در اونجا رشد پیدا میکنه و تکامل پیدا میکنه و تبدیل به یه چیز عالی‌تری میشه و میاد روی تابلو توی نسخه کتاب. علتش این بوده که نقاشی و شعر اینا همزاد بودن. در طول تاریخ ایران نقاشی و موسیقی ایرانی به یه نحوی همزاد شعر بودن و شعر بوده که اینا رو هدایت میکرد. شعر به عنوان یه هنر ملی و گسترده و نافذ هم موسیقی رو چیز میکرده، بهش رنگ و جلا میداده و اعتبار میداده و باعث میشه که مردم گوش میدن، مردم آواز گوش میدادن برای اینکه بدن شعرش چی داره میگه در آغاز و لذت میبردن از معانی که در شعر بوده. تو نقاشی هم نسخه های درخشانی که ما از قرن هفتم تا حالا داریم، مینیاتورها، همه جا الهام بخش این نقاشی ها شعره. حالا این شعرها گاهی رزمیه مثل شاهنامه، گاهی بزمیه مثلا خمسه نظامی یا حافظ و سعدی و گاهی هم ترکیبی از اینها هست و حالا اون یه موضوع جداگانه است که بهش نمی‌پردازیم. ولی مسئله این است که همیشه تخیل مایه تخیل و یه نوع سوبژکتیویته مایه اصلی نقاشی ایرانی بوده و ما بعدها می‌بینیم که در نقاشی مدرن هم این ذهنگرایی و اینکه ما در ذهن خودمان طبیعت خلاصه میکنیم و یا هستی پیرامون خلاصه میکنیم و عرضه میکنیم دوباره استمرار پیدا میکنه و ایرانی ها به طور طبیعی از آغاز برخلاف هنرمندان یونانی که واقع گرا بودن، اینا بیشتر خیال گرا بودن و به تخیل اهمیت میدن. به معنای این نبوده که اینا نمیتوانستن اسب اونجوری که هست بسازن. شما حجاریه تخت جمشیدی میبینید که به چه زیبایی شیر و گاو و اینا رو برشن با تمام اون قدرت خودشان عرضه کردن، ولی نمیخواستن در واقع اینجوری نگاه کنن به طبیعت، بلکه دوست داشتن که یک صورت مثالی اینها رو توی هنرشان بیارن. به دلیل اینکه اصلا نوع نگاهشان به نقاشی نوع نگاه پرستشگرانه و نیایشگرانه و یه جوری تزکیه روحی و یه نوع تحول روحی بوده. اصلا ماجرا فقط مهارت هنری نبوده، بلکه
هنرمند با نقاشی کردن خودش تزکیه میکرده و خودش از لحاظ روحی رشد میداده، عین یک شاعر، عین یک عارف. بعد از صنیع الملک کمال الملک میاد و در واقع نقاشی اروپایی هم پایان میده به وسوسه اروپایی نگاری و هم آغاز میکنه. در واقع دیگه شاگردان کمال الملک میان در کنار مینیاتورسازی ما، شاگردان کمال الملک میان و طبیعتگرایی مطرح میکنن، با این که کمال الملک تا 1318 و اینا که دیگه هنرستانش بسته میشه، 18 و 19 که بسته میشه، اصرار داشته به شاگرداش میگفته که فقط آنچه که چشمتان میبینه همونه مطرح کنید. از توی شاگرداش مدرنیستایی در آمدن بیرون که از این دستور استاد تخطی کردن و به راههای دیگه رفتن. یکی از درخشانترین شاگرداش استاد صدیقی، آقای ابوالحسن خان صدیقی جز اولین کسانی است که نقاشی مدرن با رفتن به اروپا میفهمه و تحولات عصر خودش درک میکنه و به اون شیوه کار میکنه. اگرچه در حوالی 1304 تو پروژه دیپلمش میاد خودشه و آقای حیدریان در کنار مریم مقدس و فرزندش میکشه که کار تازه‌ای هست و پورتری خواهرش میسازه که به شیوه نوع رنگگذاریش یادآور رنگگذاری گوگن هست، اما تابلویی که در 1309 توی ایتالیا ساخته، از ونیز ساخته، میدان سن مارکو، اون دوتا تابلویی که ساخته اینا یک کار درخشان مدرن هست که برای اون دوره ایران اصلا غیر عادیه. البته اون یه سری آبرنگ ساخته در سفر خودش در ایتالیا و بعد جاهای دیگه. به دلیل اینکه این مجسمه ساز بزرگی شده، این نقاشی ها مورد غفلت قرار گرفته و کمتر کسی بهش توجه کرد. تا موقعی که کتابش که چاپ شد ما دیدیم که برخلاف اون چی که شایع بود که نقاشی مدرن ما از دانشکده هنرهای زیبا شروع شده، نه، از درون مکتب کمال الملک و به ضد مکتب کمال الملک نقاشی مدرن ایران شروع شده و البته این متوقف شده. یعنی تا 1309 کارهای نقاشی استاد مدرن هست و در واقع دیدگاه تازه‌ای داره، بعد دیگه به مجسمه میپرزه و مجسمه‌اش دیگه طبیعت‌گراست و اونقدر مدرن نیست، بلکه نقاشی کلاسیک هست، مجسمه‌های کلاسیک هست و داستان دیگه‌ای داره. تا 1319 هنرکده هنرهای زیبا تأسیس میشه. دانشگاه تهران داشتن میساختن، از 1313 به بعد میساختن، بعد ولی هنوز ساختمانش تمام نشده بود. این بود که هنرکده هنرهای زیبا در مسجد و مدرسه مروی مستقر میشه. شاگردان تو شبستان مسجد نشسته بودن، مثلا نقاشی برهنه نقاشی میکردن از روی مدل‌های زنده، از روی تابلوهای اروپایی ها داشتن کار میکردن و مؤمنینی که میامدن نماز بخوانن اونجا یا برن میان، از دیدن این دختر پسری که نشستن و دارن نقاشی میکنن و نقاشی در واقع یه جور هم مکروه از نظر شرعی، خیلی نگران بودن، ولی چون دیگه کاری نمیستن بکنن به سکوت برگزار میشد. 1120 که میشه و در واقع رضا شاه از ایران میره، نقاشان بساشون از مسجد جمع میکنن و میان تو زیرزمین دانشکده فنی که اون موقع ساخته شده بوده اونجا مستقر میشن و بعد از چند سال میان توی همین جایی که الان دانشگاه هنرهای زیبا هست، بخش شرقی دانشگاه تهران. فارغ التحصیلای دانشکده هنرهای زیبا هستند که اولین نقاشان معتبر مدرن ما به حساب میان.
و همه روی این قضیه تاکید دارن. بیشتر تاریخ نویسای ما و هنرشناسای ما معتقدن که دانشگاه هنرهای زیبا بوده که نقاشی و مجسمه سازی آغاز کرده و رواج داده و تنها هنری هست که از توی دانشگاه رشد کرده و هنوزم تا همین چند دهه پیش دانشگاه بود که مدرنیسم تو نقاشی و مجسمه سازی و گرافیک و اینا حمایت میکرد. توی این دهه‌های اخیر این قضیه کاهش پیدا کرده. بقیه هنرهای ما بیرون از دانشگاه شکل گرفته، نمایش ما بیرون از دانشگاه شکل گرفته، موسیقی ما بیرون شکل گرفته، شعر ما که خب سابقه درخشانی داشته و اصلا ربطی به دانشگاه نداشته و بنابراین در غرب قالب هنرها در درون سیستم‌های آکادمیک شکل میگیره و برای همینه که یه پایه‌های دقیق و درستی داره. در ایران دانشگاه قادر نبوده که هنرهای ما رو رواج بده. هنوزم دانشگاه تهران، دانشگاه ادبیات به شعر نو توجه نداره، به هنر نو توجه نداره، به تئاتر نو توجه نداره و هنوز توی 100 سال از خودش عقب‌تره و این خیلی غم انگیزه. ولی تو نقاشی این اتفاق افتاده، یعنی نقاشی مدرن هم دانشگاه پایه‌گذاری کرد. حالا از محمود خان صبا و از صدیقی که اینا استثناء هستن رد بشیم، اون جریان نقاشی مدرن در واقع دانشگاه حمایت کرده و دولت از آغاز، دولت به معنای سیاست فرهنگی، از آغاز در اندیشه بوده که این هنر نو رو حمایت کنه. در عین حالی که حمایت میکرد بعداً من توضیح خواهم داد که ازش هم میترسید، چون نقاشی نو رو نمیفهمید و فکر میکرد اینا یه چیزایی دارن میگن، نکنه این حرفا علیه ما باشه. یعنی این ترس هم داشت در مورد هنر نو، به دلیلی که مسلط نبود بر اون بیان و زبان، ولی همیشه شکل حمایتیش داشته و همیشه من به شوخی گفتم که در دوره پیشین خیلی سعی کردن که هنرمندان رو کارمند کنن، نشد و در دوره بعدی این کار توانستن تا حدی انجام بدن. حالا به هر حال دانشکده هنرهای زیبا از 1319 شروع میکنه به کار و اون موقع زیر نظر آندر گودار و استادان ایرانی مثل صدیقی و حیدریان و کسان دیگه شکل میگیره و این استادان ایرانی سعی میکنن که اون آموخته های خودشون از مکتب کمال الملک، هنرستان کمال الملک، یه جوری بیارن توی ذهن هنرمندان و اینا زیاد با مدرنیسم موافق نبودن. استادان فرانسوی که دانشگاه هنرهای زیبا در این حال هم دانشگاه ساختمانش میساختن، دوبرول و اینا، هم دانشگاه داشتن ساختمان میساختن، هم تو دانشگاه داشتن درس میدادن، استادان معماری و نقاشی بودن. اونا سعی میکنن که نوعی مدرنیسم مطرح کنن و من با بسیاری از این اولین فارغ التحصیلان دانشگاه هنرهای زیبا که صحبت میکردم موقعی که زنده بودن در 10-15 سال پیش، اینا میگفتن که استادان ما نمیتوانستند به ما بگن که مدرن چیه، ولی میتوانستن بگن چه چیزی مدرن نیست. یعنی شکل سلبی داشته، شکل ایجابی. علتش این بود که گودار که آمد دانشگاه هنرهای زیبا رو بر اساس بوژار فرانسه طراحی کرد و بیشتر تاریخ هنر اروپایی در اونجا تدریس میشد و تاریخ هنر ایرانی در اونجا کمتر دیده میشد و اگرچه استادانی بودن که این رشته خیلی خوب بلد بودن تدریس کنن، ولی توی برنامه درسیشان بیشتر اون الگوگیری از بوژار فرانسه مطرح بود و شاگردان بدون اطلاع از هنر ایران بیشتر توجه داشتن به هنر غربی و یکی از دلایل اشاعه مدرنیسم هم این بوده که اصلا اینها با سنت نقاشی ایرانی بیگانه بودن و که البته بعدها هنرکده هنرهای تزیینی که به وجود اومد برای جبران این قضیه بود که بابا خود ما یه هنری داریم و سابقه داریم و این فرهنگی داریم و این فرهنگ باید عرضه بشه. به چه بعد ما مرتب
از الگوهای غربی تبعیت کنیم، که البته همه اینا یک نوع جریانی است که از دوره قبل از مشروطیت شروع میشه که ما در تقابل با غرب یه جور دچار خودباختگی شدیم و تمام چیزهای مهمی که داشتیم از دست دادیم تو زمین هنر، فرهنگ، ادبیات، داروسازی، طب و مسائل دیگه، و اون چی که اونا داشتن اون در چشم ما خیلی بزرگ بود و این خودباختگی مدت‌ها طول کشید تا اینکه ما از این بیماری رها شدیم و حس کردیم به عنوان یک ملت برگردیم و پیشینه خودمان نگاه کنیم، که البته در این نگاه به پیشینه و بازگشت به اصل خویش نباید تعصب و جهالت بر ما مسلط بشه و نوعی شوونیسم فرهنگی مطرح باشه که ما همه چیز داشتیم. اینا نه، ما هیچ فرهنگی از فرهنگ دیگه کمتر نیست. هر فرهنگی به خودش مشخصاتی داره و در امتزاج و تلفیق فرهنگ ها هست که یک فرهنگی رشد میکنه و همواره فرهنگ ایران فرهنگ التقاطی بوده. یه وقتی ما با یونانیا در ارتباط بودیم، یه وقتی ما با اعراب در ارتباط بودیم، بعد در دوره‌های بعدی همینطور، و همواره ما سعی کردیم که فرهنگ خودمون با دیگران در یک شکل ترکیبی داریم. البته این ترکیب همواره پایه ایرانیش قوی تر بوده، پایه بومیش قوی تر بوده و این نقطه قوتی است که هست. تا جایی که مثلا تا همین اواخر همه فکر میکنن که مینیاتور ایرانی تحت تاثیر نقاشی چینیه، در حالی که خود چینی‌ها معتقدن که نقاشی مینیاتور در واقع از ایران رفته به چین از طریق مانی و اینا، و اون یافته های تورفان و اینا و نسخه های مانوی نشان میده که این حقیقت داره. به هر حال دنبال سهم‌خواهی نیستیم که حالا سهم کی بیشتره، ولی همواره فرهنگ ایرانی فرهنگ بسته‌ای نبوده، فرهنگ بازی بوده. هر چیز خوبی رو از هر جا میگرفته و از آن خودش میکرده. مهم اینه که یک فرهنگی اونقدر قوی باشه که بدون فرهنگ دیگر تو خودش حذف کنه، نه اینکه تقلید کنه اونه یا دنبال روش باشه. بتونه چیزهای زیبایی رو از فرهنگ‌های دیگه بگیره و به خودش اضافه کنه برای نیرومند شدن و بالندگی بیشتر. و این همواره تو فرهنگ ایران وجود داشته و یکی از مشخصات اصلی ماست. در این حال هم فرهنگ حالا 7-8 هزار ساله ما این هوشیاری داشته که هیچگاه مسائل اساسی خودش از دست نمیداده. یعنی هر جا که خطر وجود داشته این فرهنگ واکنش نشان میداده. مثلا وقتی که تو قرن حالا سوم و چهارم دیگه عربی میاد و زبان علمی میشه و زبان ادبی و فرهنگی میشه و همه دارن دوست دارن به عربی بنویسن، آدمی مثل فردوسی ناگهان احساس خطر میکنه و میگه که این زبان داره از بین میره و شاهنامه رو پدید میاره و زبان رو توی اون کتاب نگه میداره و شناسنامه اون مردم میشه و مردم در طول قرنها این به عنوان یک مثل شناسنامه خودشان حفظ میکنن. شما میدونید که در طول تاریخ ایران چقدر جنگ و آشوب و غارت بوده، چطوری این نسخه های عالی باقی مانده؟ علتش این بوده که مردم اینا رو مهمترین چیز خودشان میدونستن و در تمام جنگ ها، غارت ها و اینها اینا رو حفظ میکردن و برای اینکه حس میکردن که شناسنامه شناس. همین اواخر من یه چیزی میخواندم در مورد تاجیکستان که تاجیک ها وقتی که روسیه میاد تاجیکستان رو میگیره و اینا قدغن میکنه، قرآن قدغن میکنه، میگه که نباید خوانده بشه. خب اینها قرآن معمولا در نسخه های کوچیک درست میکردن و بالای گهواره آویزان میکردن برای برکت دادن و ایمنی بچه. وقتی میبینن قرآن قدغنه، حافظ توی این چیزای محفظه های کوچیک ریزنویسی میکنن و میزنن بالا. یعنی اینجور ادبیات از ادبیات محافظت شده به عنوان یه امر مقدس، به عنوان امری که شناسنامه و هویت اون مردمه و کمتر ملتی است که به ادبیات خودش اینقدر وابسته باشه. به قول دکتر شایگان توی این 5 اقلیم حضور میگه که کجای دنیا هست که
مزار شاعران زیارتگاه مردم باشه. اصلا چنین چیزی در دنیا سابقه نداره. و یه خانم غربی اینه میگه که این کار شما ایرانی‌ها نشان میده که شعر برای شما یه امر معنوی و مقدس، یه چیز ساده ای نیست، تنها یک هنر نیست. با این نگاه معنوی بوده که نقاش ما کار کرده، موسیقیدان ما کار کرده. خب مثلا بسیاری از موسیقیدانای ما موسیقی رو عبادت می‌دانستند. وقتی آقای مثلا یگانه رو آوردن تو جشن هنر و این در که سنین بالای عمر بود، اینا دوتار نواز بود، آوردن گفتن تو هنرمندی؟ گفت من این کلمات چیه؟ من با این ساز خودم رشد و تعالی میدم و تزکیه میکنم، مثلا ماجرای نواختن نیست. و وقتی که هنرمندای ما اینجور وابسته به یه نوع معنویت هستن، حیفه که جلوی این هنرها گرفته بشه و به صرف این که این لهو لعب پس اون موسیقی، اون مجسمه سازی، اون نقاشی ما چیز کنیم، در حالی که اینا در واقع اساس زندگی و روحیه ملته. و به ازای اینا اصلا ما به ازای فرهنگ ما وجود داریم، وگرنه از تمدنی که ما قابل مقایسه با کشورهای دیگه نیستیم، ولی فرهنگ ما همواره میتواند این قضیه داشته باشه بدون که حالا مبالغه ما توش بکنیم یا غلو بکنیم. ولی خواستم نگاه این قضیه بگم. یه مثال دیگه همینجوری بیارم از آقای عبادی که من باهاش صحبت میکردم. گفتم که راجع به استادیش و مهارتش صحبت میکردم، توی باغی بودیم در شیراز. بعد ایشان گفتن که اون چیزی که از تلویزیون از رادیو پخش میشه از ما، اونا چیزهای معمولی ماست و مهارت ماست. فقط اون کار اساسی رو من وقتی که هوا خوشه، من پیش از طلوع آفتاب میرم بالای بام خانمان و اونجا همزمان با طلوع خورشید ساز میزنم و اون حال اصلی من نشان میده. خب وقتی که هنرمندای ما اینجوری نگاه میکنن به هنر به عنوان یک نوع نیایش، به عنوان یک جور همشکل شدن با هستی، با روح هستی، حیفه که این روحیه توی یک کشوری کاهش پیدا کنه.